بسم الله الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری و یسر لی امری واحلل عقدة من لسانی یفقهوا قولی. شیطان چه کسی هست؟ چگونه میتواند ما انسانها را گمراه بکند؟ چه راههایی وجود دارد که شیطان توسط او راهها و مسیرها تا امروز تانسته بشر را گمراه بکند؟ یک از چالش‌های بزرگ ما انسان‌ها، مخصوصاً مسلمانان، همانا چالش مبارزه با شیطان بوده. همیشه ما انسان‌ها از زمان پیدایش تا الان با موجودی به نام شیطان که از شیطان به معنای رانده شده یا کسی که دور پرت شده از درگاه رحمت الهی گرفته شده، ما مقابل هستیم و با او مبارزه میکنیم. و یادتون باشه که یکی از چیزهایی که میتونه ما انسانها را به اوج قدرت و عظمت برسانه و ما انسانها ایمان خود را حفظ کرده بتونیم به آنچه از بهشت بر ما وعده شده به اون بهشت برسیم، همون مبارزه با شیطان هست و این که بتوانیم از مکرهای شیطان درست بیرون شویم و شناسایی بکنیم که شیطان ما را چگونه مکر میکنه، چگونه فریب میده تا ما در زندگی شکست میخوریم. پس خیلی مهم هست که ما مکرهای شیطان را باید بشناسیم و به خاطر دفاع از ایمان و به خاطر دفاع از قلب خود و به خاطر دفاع از حریم خصوصی خود و به خاطر دفاع از نفس و پرورش واقعی و درست نفس خود ما ضرور هست که شیطان را بشناسیم، چون شناخت شیطان خودش باعث میشه که ما وقتی شیطان را بشناسیم، راهکارهایش بدونیم، دیگه شکست نخوریم و دیگه از شیطان گول نخوریم و گناهان را انجام ندیم، کارهای زشت و فحشا را انجام ندیم و او انسان با ایمان واقعی که الله متعال از ما طلب داره به او برسیم. حالا ببینید مکرهای شیطان چه هست و از کدام راهها شیطان ما را گمراه می کند و چه اسلحه های ما داریم برای مبارزه با شیطان. الله متعال در آیه 117 سوره نساء فرمود که یدعون الا شیطانا مریدا، اونها طلب نمی کنند مگر شیطان سرکش را، فرا نمی خوانند مگر شیطان سرکش را. اولین صفتی که الله متعال به شیطان میده همان صفت سرکشی هست. قبلا ما خوانده بودیم که الله متعال بر ما گفت شیطان دشمن شما هست و او را دشمن بگیرید و یادتان باشه که داستان شیطان از جایی شروع میشه که اون در هویت ملائک، در صف ملائک بود، ولی چون به ما سجده نکرد که اون سجده تعظیم بود، الله متعال از درگاه بیرونش کرد و از الله متعال فرصت خواست که در من فرصت بده و مهلت بده تا انسانها را گمراه بکنم. الله متعال این مهلت را داد برش. خیلی از غیر مسلمان انتقاد میکنند که چرا الله متعال به شیطان فرصت داد و مهلت داد که ما را گمراه بکنن. ببینید اگر الله متعال به یک چیزی به عنوان شیطان فرصت بده و مهلت بده که تو را گمراه بکنه، در مقابلش الله متعال آمده برای تو قدرت محافظت داده، برای تو اسلحه ایمان داده، برای تو اسلحه صبر داده، برای تو اسلحه نماز داده، برای تو قرآن را داده که تو با اینها خیلی به سادگی میتونی در مقابل شیطان مبارزه بکنی و شیطان هیچگاه بالای یک انسان زور شده نمیتونه و انسان را نمیتونه شکست بده. یک و دوم به خاطری به اون شیطان فرصت داد که انسان اصلا با موجودیت شیطان و با این که شیطان وجود داره و انسان در مقابل شیطان مبارزه میکنه، میتونه به اون حد کمال انسانی و معرفت و شناخت و همان چیزی که ما به عنوان خلافت میشناسیم برسه. پس شیطان در حقیقت خودش یک چیز کمک کننده هست که ما اگر بتونیم در مقابلش مبارزه بکنیم و چیزی در درون برای ما داد به اسم نفس که اگر ما نفس را تربیت بکنیم میتونیم به بسیار راحتی در مقابل شیطان مبارزه بکنیم و شیطان را شکست بدیم. بعد شیطان همان لقب سرکش را گرفت.
و یکی از صفاتی که شیطان میتونه زودتر به انسان بده همون صفت سرکشی هست که الله متعال اینجا در آیه 118 سوره نساء میفرماید که لعنت الله متعال لعنه الله، لعنت کرد او را الله متعال، یعنی الله شیطان را لعنت کرد. و قال و گفت لاتخذن، هر آینه میگیرم من عبادک، از بندگان تو، نصیبا مفروضا، نصیب یا همون حصه معین شده. به این مفهوم که شیطان به الله متعال بعد از این که از درگاه رانده شد، اول در جای دیگه از قرآن میفرماید الله متعال که خواست از الله، شیطان طلب کرد که برام فرصت بده تا بندگان تو را گمراه بکنم. الله متعال گفت که تو گمراه میکنی ولی لیس لک علیهم سلطان، تو را بر بندگان من عبادک المخلصین، بندگانی که خالص باشد، تو قدرت سلطنت و قوت این را نداری که اونها را گمراه بکنی و شیطان بندگان واقعی الله متعال را گمراه کرده نمیتونه. اینجا هم وقتی بحث شیطان شد به این که من از بندگان تو یک نصیب میگیرم، یعنی برای من فرصت بدی که بندگان تو را گمراه بکنم، الله متعال گفت تو از جمله کسانی هستی که فرصت داده شدی. الله به ابلیس یا همون شیطان، تمام شیاطین، فرصت گمراه کردن انسانها را داد، ولی در مقابل به انسان قوت و قدرت داد و انسان را توسط شیطان میخواد تربیت بکنه، انسان را توسط شیطان میخواد آزمایش بکنه و امتحان بکنه تا اون حد کمالی که نیاز هست انسان برسه. حالا بعد از این که به شیطان فرصت را داد، شیطان آمد و راههایی را که شیطان قرار هست توسط او انسان را گمراه بکنه، الله متعال به انسان فاش کرد، گفت این راههایی هست که شیطان شما را گمراه میکند که کل ای آیات در آیه 119 هم بحث میشه. یک چیز جالب براتون بگم که آیاتی که از در آیه 119 بحث میشه که 19 خودش بسم الله الرحمن الرحیم هست، یک که میفهمین به معنای وحدانیت هست. از لحاظ عددی هم جای خوبی قرار گرفته که الله متعال مکرهای شیطان را بر ما بیان میکنه. حالا پس بریم ببینیم که چه کار شد. این کار شد که اول شیطان به عنوان یک موجود سرکش خوانده میشه که سرکش است و از درگاه رانده شد، از درگاه بیرون شد، بعد آمد از الله متعال طلب کرد، گفت من طلب چه کرد؟ طلب مهلت یا فرصت کرد که من انسانها را میخوایم گمراه بکنم، چون الله متعال خیلی با عظمت هست طلبش را پذیرفت و باشه میتونی گمراه بکنی ولی بندگان خالص من را گمراه کرده نمیتونی. حالا وقتی طلب مهلت کرد آمد شروع شد الله متعال توسط ای آیه بر ما راههایی که قرار هست شیطان ما را گمراه بکنه را بیان میکنه که نه شما شکست بخونیم و راههای شیطان را بلد نباشیم. خب شیطان توسط کدام راهها و توسط کدام مکرهای خود میتونه که انسان را گمراه بکنه؟ اولین چیزی که شیطان میتونه توسط او انسان را گمراه بکنه اینجا بیان شد. الله متعال میفرماید در آیه 119 ولأضلنهم، و هر آینه گمراه میکنم آنان را. اول چیزی گفت شیطان گفت گمراه میکنم، شیطان گفت گمراه میکنم آنان را. خب حالا این گمراهی که شیطان میاره با چی است؟ اولین چیز گفت ولأمنینهم،
یعنی توسط افگندن و انداختنشان به آرزوهای باطلشان. اولین راهی که شیطان میتونه انسان را گمراه بکنه همون افگندن انسان به آرزوهای باطل است. یعنی چی؟ یعنی شیطان میایه در دل انسانها بعضی چیزهای باطل را میاندازه تا انسان توسط او چیزهای باطل، توسط او چیزهای منفی بره و گمراه شه. به طور مثال میایه در دل انسان آرزوی ای را میندازه که یک بار شراب بخوره، در دل انسان آرزوی زنا را میندازه، در دل انسان آرزوی دزدی را میندازه، در دل انسان آرزوی موفقیت باطل را میندازه. یعنی شما وقتی تصمیم موفقیت هم حتی میگیرین باید متوجه باشین که شیطان به دلتان نینداخته باشه، چون شیطان میاد در دل انسان یک چیزی را جلوه‌گری میکنه. فکر بکنین به عنوان این که تو باید که پولدار شوی، از هر طریقی شده که تو باید پولدار شوی. انسان دست میزنه به سود، دست میزنه به قمار، دست میزنه چی؟ چون این یک آرزوی باطل هست. تو باید یک شوهر بسیار پولدار به دست بیایه. آرزوی باطل میشه این وقتی که شوهرش پولدار نبود که تو زندگی درست نمی کنه و خانواده از هم میریزه. این آرزوی باطل اولین راهی است که الله متعال انسان را میتونه توسط از او شیطان میتونه انسان را گمراه بکنه و الله متعال برای ما این را نشان داده. دیگه مسئله‌ای که خیلی قابل بحث هست این است که بعد از او ولا مرنهم و هر آینه امر میکنم آنها را که اول خو آرزوهای باطل شد. دیگه چیزی که با اونها است این است که امر میکنم اونها را به چی؟ فلیغیرن خلق الله، تا تغییر دهند خلقت الله را. دیگه چیزی که میتونه شیطان توسط از انسانها را گمراه بکنه تغییر خلقت الله هست. طرف میره خلقتهای الله متعال را در وجود خودش به طور مثال تغییر میده. امروز چیزی که زیاد مد هست در فیشن همون اعمال جراحی و عملهای جراحی هست که توسط از خود را تزیین میکنن. ولی همون گونه که ما در سوره بقره خوانده بودیم که الله متعال میگه که یکی زینت هست، آیه 212 سوره بقره، که یکی زینت هست، یکی هم حسن و زیبایی هست. انسان هم همین دو چیز را داره، یکی زیبایی داره، زیبایی واقعی یا حسن، یکی هم چیزی که تزیین میکنه. تزیین کردن بد نیست ولی تغییر آوردن در خلقت الهی بد هست. اگر شما به خاطر نیاز برین یک عمل جراحی را انجام بدین در صورت چون اینها که مشکل نداره از لحاظ دینی هم و از لحاظ این که اون شیطان هم نیست، در او دخالت نداره، چون شما میخواین که یک اشکالی، یک چیزی در وجودتان را تغییر بدین. ولی اگر تغییر خلقت شامل شوه بعد او اشکال داره و او گناه عظیم هم هست و همون پای شیطان در او داخل میشه. به طور مثال طرف میره بینی خود را عمل میکنه بدونی که هیچ مشکلی در بینیش وجود داشته باشه. این طبعا هم گناه هست، هم زیای پول هست، هم زیای وقت هست و هم شیطان در این دخالت داره. امروز دخالت شیطان در خیلی از کارهای زندگی ما داره و در تغییرات خلقت بیشتر که میریم در خلقت‌های الله متعال تلاش میکنیم تغییرات را وارد بکنیم و یک از کارهای شیطان هست که در حق ما انجام میده.
بحث بعدی این هست که شیطان میآید و در حالت سومی که میتونه انسان رو زیاد گمراه بکنه حالت دوستی هست. طرف خیلی دوستی داره با موسیقی، از آنجا که میفهمیم موسیقی از شیطان میآید، پس او کسی که دوستی میکنه با موسیقی یعنی دوستی کرده با شیطان و او دوستی میتونه که انسان را به گمراهی بکشانه شیطان. یا میآید یک فرد بد، یک فرد بدکار، یک فرد زشت، یک فردی که اعمال خوب انجام نمیده، شیطان تلاش میکنه وقتی تو خوب هستی او فرد بد را در کنار تو بیاره تا تو توسط از او کم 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 دوست او بشی و از طریق از او دوست شیطان بشی، بتونه بالاخره تو را راحت گمراه بکنه. راهی که میتونه شیطان بیشتر انسانها را به راحتی گمراه بکنه همون راه دوستی هست. بعضی اوقات شما شاید دوستای بسیار بسیار نزدیک داشته باشید، ولی دوست نزدیک بعضا میتونه شیطان باشه و شیطان از طریق از او شما را گمراه بکنه. بعضی اوقات شما با یک انسان ارتباط دارین و او انسان میتونه که شیطان از طریق از او شما را گمراه بکنه. از طریق نزدیکترین افراد میتونه با شما نزدیک شوه. پس متوجه دوستی هایتان باشین، با کی دوستی میکنین و شیطان در کجا میایه با شما دوستی میکند که این دوستی شیطان در حقیقت خسران یا زیان مبین و آشکار هست برای شما و برای هر انسانی که با شیطان دوستی میکنه. و بحث دیگه که شیطان میتونه توسط از او بیشتر وارد انسان بشه فلیبتکن ولآمرنهم و قطعا امر میکنم آنان را فلیبتکن که البته بشکافند آذان الانعام گوشهای چهارپایان را، که این مسئله یکی از عادتهای جاهلی بود، عادت جاهلیت بود که من میخواستم روی این مسئله براتون بعضی چیزها را بگویم. این هست که ببینید در جاهلیت این عادت داشت مردم که با شکافتن گوش چهار پایان مثلا یک چیزی را بیشتر نظر میکردن یا قمارزنی میکردن توسط تیرها و اینها، یا هم مثلا فالبینی میکردن، این کارها را انجام میدادن. ببینید انسان را یکی از چیزهایی که شیطان میتونه بیشتر و بیشتر گمراه بکنه همون مسئله جلوه دادن یک چیز بد در قالب نیکی هست. شما یک انسان شاید خیلی خوب باشین، یک انسان دیندار باشین، ولی شیطان از دینداری شما حتی میتونه سوء استفاده بکنه. شیطان حتی از خوبی شما میتونه سوء استفاده بکنه. طور مثال طرف با یک انسان خیلی محبت داره، بعد اون انسان مرده هست، به خاطر ای که محبت اون انسان در دل این هست حتی میره به قبر او سجده میکنه. ببینید شیطان از محبت یک انسان به انسان دیگه سوء استفاده کرد و باعث شد که انسان وارد شرک شود. یا شما رو با یک چیزی در دنیا بسیار محبتتون زیاد میکنه، یا به یک انسانی در دنیا شیطان محبتتون زیاد میکنه و شما رو وابسته او میکنه که اگر روزی او بیمیره شما حتی، چون ببینین حتی تاریخ بتپرستی را اگر بخواین مطالعه بکنین از جایی به میان آمد بتپرستی که یک انسان خیلی محبوب بود در میان جامعه، وقتی او از میان جامعه وفات میکنه و میره مردم بسیار
افسرده میشه، ناراحت میشه که چرا از میان ما رفت. بعد یکی پیدا میشه میگه من در میان شما میخوام زنده نگه بدارم، بعد من از او یک بت میسازن و او را یعنی محبت میکنه امروش. او در اول بت به عنوان پرستش ساخته نشده بود. به همین خاطر یکی از دلایلی که تصویر در اسلام میگن حرام هست ای هست. بعد او میایه با این حالت وارد مردم میشه، کم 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 مردم با او محبت میگیرن و بالاخره او تبدیل میشه به یک بتی که در قلب تمام انسان ها جا گرفته و این تبدیل به بت پرستی شد. حالا یک از عادت های جاهلی ای بوده و توسط خیلی عادت های، یعنی توسط افرادها و تفریطهای ما در دین شیطان میتونه ما را گمراه بکنه. الله متعال با استدلال از آیه‌ای که میگه امت وسطا لتکونوا شهداء علی الناس، شما امت وسط یا میانه هستین. چرا؟ چون شما نباید افراط بکنین و نه هم تفریط. در هر دو صورت شما ملامت هستین، چه اگر افراط بکنین و چه هم تفریط. یکی از راه‌هایی که میتونه شیطان انسان را گمراه بکنه افکندن آرزوهای باطل در قلب انسان بود که با افکندن آرزوهای باطل، آرزوهای نابکار و آرزوهای که اصلا به درد ما انسان ها نمیخوره، شیطان انسان را گمراه میکرد. یکی از راه‌های دیگه دوستی های نامناسب بود با اشرافیان ما و با کسانی که اصلا لیاقت دوستی با ما را ندارن. شیطان ما را گمراه میکرد. تغییر در خلقت الله متعال در وجود ما یا در چیزی که الله متعال ساخت ما بخواهیم در او تغییر خلقت ایجاد بکنیم بدون نیاز و بدون ضرورت، این جاهلیت هست. شیطان توسط از این ما را گمراه میکنه و دیگه با عادت‌های جاهلی که وجود داره، افراط، تفریط، اینها شیطان ما را گمراه میکنه. در کل اگر شما به این گمراهی شیطان بالاخره افتادید و شیطان تانست شما را گمراه بکنه، یکی از خسران مبین، این بسیار ضرر هست و این یک زیان هست. در کل یک زیان و ضرر آشکار هست. شما توانده که ضرر کردید. و بحث بعدی هست که شیطان یعیدهم و یمنیهم، شما را وعده میدهد و با آرزوهای باطل میافکند. و ما یعیدهم الشیطان الا غرورا، وعده نمیدهد شیطان انسان را الا فریب. با آرزوهایی که در قلب شما میندازه شما را وعده های بسیار بسیار چرب میشه. مثلا در دلت میاندازه میگه اگر بری یک بوتل شراب از اونجا خرید بکنی و بیای او را اینجا بفروشی خیلی پول به دست میاری. آرزوی باطل در قلبت. میگه اگر بری قمار بزنی، اگر بری زنا بکنی خیلی لذت داره، اگر فحشا بکنی این شکل میشه. آرزوهای باطل را در قلب تو زیاد میکنه و این باعث میشه که تو گمراه شوی و تمام اینها یک غرور و فریب بیجا هست. فقط میتونه انسانها را توسط اینها فریب بده. خب حالا اگر انسانی توسط این مکرها و راههایی که شیطان ایجاد میکنه، که راه اول این بود، اینم راه دوم، سوم و افکندن انسان به عادتهای جاهلی، 4 مسیری بود که شیطان ما رو گمراه میکنه و باید اینها را از شیطان بشناسیم. اولئک مأواهم جهنم، میگه آنان جایگاهشان دوزخ است. ولا یجدون عنها محیصا، و نمیابند از آن گریزگاهی. یعنی مأوا و جایگاهی چون این انسان ها که اگر از اینها پیروی کردن جایگاهشان جهنم هست و از او گریزی نیست دیگه. تو که اینقدر دنبال شیطان رفتی و خطابند دیگه که جایگاه جهنم هست. اما بالمقابل شیطان والذین آمنوا، کسانی که ایمان آوردند و عملوا الصالحات و اعمال صالح انجام، سندخلهم، هر آینه داخل خواهیم کرد اونها را جنات تجری، به باغچه‌هایی که جاری می‌شود من تحتها الانهار، از زیر نهرها، خالدین فیها، جاوید میمانند در آن، ابدا تا ابد در اون جنت
جاویدان میمانند که الله متعال وعده کرده. وعد الله حقا، وعدی الله وعدی راست و وعدی بر حق است. اشتباه که وعده نمی کنه، وعدی دروغ با کسی نمی کنه، نیاز نداره به کسی دروغ بگه یا وعدی دروغ. و من اصدق، و چه کسی صادق تر است من الله قیلا، از الله متعال از روی گفتار. صادق ترین گفتار الله متعال داره و او صادق است از چیزی که میگه کسی دیگه به اندازه او صادق و راستگو نیست. در آیه 123 سوره نساء الله متعال میفرماید لیس، نیست، به امانیکم، به آرزوهای شما، ولا امانی اهل کتاب، و نه به آرزوهای اهل کتاب. من یعمل سوءا، کسی که عمل بکند بدی، یجز به، جزا داده می شود به آن، ولا یجد له، و هرگز پیدا نمی شود به او، من دون الله ولیه، بدون الله متعال غیر از الله، ولی دوستی، ولا نصیرا، و نه نصرت کننده ای. اهل کتاب آرزو میکنه که فلانی به جهنم باشه، فلانی آرزو میکنه که فلانی به جهنم باشه. الله متعال میفرماید این وعده خدا به آرزوهای شما نیست که شما کی به جنت باشه کی به جهنم باشه. کسی نمیتونه تعیین بکنه که فلانی به جهنم باشه فلانی نباشه، بلکه این به اعمال هست. چه کسی واقعا تونسته انسان بشه و اعمال صالحه انجام بده. من یعمل سوء، کسی که عمل صالح بد انجام بده، یو چیز بیهی، جزا داده می شود به آن، ولا یجد، و هرگز پیدا نمی کنه، له، از او، من دون الله، بغیر از الله، ولی دوست، ولا نصیر، و نه کمک کننده ای. هر کسی عمل بد بکنه، مهم نیست کی باشه، جزایش را میبینه. و من یعمل، و هر که عمل بکند، من الصالحات، از نیکویی ها، من ذکر، از مردان، او انثا، یا فیمل ها و زنان، و هو مؤمن، و در حالی که او مؤمن باشد، فاولئک، پس آن گروه، یدخلون الجنه، داخل می شوند جنت را، ولا یظلمون، و ظلم کرده نمی شوند، نقیرا، به اندازه نقیر. نقیر همان خالیگاه یا گودی پشت خسته خرما را گفته میشه. کسی که اعمال صالح انجام میده، چه از این اعمال صالحه از مرد باشه یا ذکر، چه از انثا باشد یا از فیمل ها، و اما عموماً باشد، شرط ایمان هست و شرط عمل هست. مرد زن نزد الله متعال تفاوت نداره. زن و مرد کنار هم بحث میشه، اصلا بحث جنسیت نیست. هر کسی اعمال صالح انجام بده، هر کس نیک باشه، یدخلون الجنه، داخل میشه در جنت و هیچ ظلم هم نمیشه. و من احسن دینا، زیباترین دین نزد الله متعال چه دینی هست و ما باید از کدام دین پیروی بکنیم؟ دینی که از ابتدای خلقت انسان تا و فعلا در دنیا جریان دارد و تا آینده هست. از حضرت آدم، اولین انسانی که در روی زمین پامان با این دین و آخرین انسانی که در روی زمین پا میمانه با این دین پا میمانه و آخرین انسانی هم که از زمین برداشته میشه با این دین برداشته میشه. یعنی همه انسان ها در دین مشترک هستن. ای که نمیپذیرن، دنبال فلان قوم میرن، دنبال فلان خانواده میرن، این مربوط خودشان میشه، چون انسان صاحب الاختیار هست.
ولی در حقیقت دین که یک دین هست. و من احسن دینا، و چه کسی زیباتر هست از روی دین، ممن، از کسی که اسلم وجهه، تسلیم میکند رویش را، لله، خاص از برای الله. چه کسی زیباتر از این دین که تمام دینها را کنار میگذاره الله متعال و یک تا دین را معرفی میکنه که این زیباترین دین هست اصلا به نجاتتان، به ای که از کجای زمین باشین، به ای که کدام زبان را دارین، اصلا ربط نداره، فرقی نمی کنه. تمامتون یک دونه دین دارین ای انسان ها، که همون دین تسلیمیت هست. کسی که تانسته باشه قلباً این وجود را و این فکر را و این ذهن را به الله متعال تسلیم بکنه، کسی که تانسته باشه قلباً در محضر الله متعال با خالصیت کامل حاضر شود، این دین واقعی هست. بگذارین نژاد و زبان و رنگ و بو و اینها را کنار، شما یک تا دین دارین، دین تسلیمیت. و چقدر زیبا هست زمانی که انسان با تمام وجود در این محضر که محضر الهی هست نشسته باشه و خود را تسلیم کرده باشه، و هو محسن، و در پهلوی این که خود را تسلیم میکنه و ایمان واقعی را تجربه میکنه قلباً نیکوکارم باشه، به ادامه از اون نیکوکاری بکنه و تبع و متابعت بکند، پیروی بکند ملت ابراهیم، ملت حضرت ابراهیم و همون قواعد و دین حضرت ابراهیم را که حنیفا، ابراهیم در حقیقت حنیف و خالص شده بود. این دین واقعی است، دین خالصیت قلبی، دین تسلیمیت، دینی که از درون و از قلب. و اتخذ الله، و گرفت الله ابراهیم خلیلا، حضرت ابراهیم را دوست. الله حضرت ابراهیم را دوست گرفت، خلیل الله میشه، دوست الله. و هر کس میخواد به دوستی الله برسه این شکلی کار بکنه. ولله، و خاص است از برای الله، ما فی السماوات و ما فی الارض، آنچه در آسمان ها و آنچه در زمین هست. و کان الله بكل شیء محیطا، و هست الله متعال به تمام چیز احاطه کننده، همه کائنات احاطه شده توسط او.